این آهنگ واسه توه، واسه تو، آره واسه خودت بتکن دستش روی سرش روی زانش فکر میکرد، حسابا با قصه قله هاش چک میکرد، دیگه داشت دیوونه میشه، داشت دیق میکرد، صدا طلب کارا توی گوشش زیق میکرد. اگه پک و پولی جک و جون نکنه سر ما، سر کارش میگفته به پاسگاه و دادگاه، پشت میله ها سال ما با یه مش بی سر و پا میکنه نوش جوناب خونک و میره بگاه. کسی یا نداشت که به دادش برسه، یه دردی ازش دوا کنه یا دستشو بگیره، در به در افتاده بود به درد سر و بد جوری گیر افتاده بود تو گل مثل خر. لیسانسش قاب دیوار خونش بود و شغلش از شانسش شفور نصف وقت، خوب میدونست چجوریه بودن زیر خط فقر، نون خشک فقط صبح و عصر، یه چا دیواری تنگ و سر، چیزی که واسه خیلی کارتون خوابا هنوزم هست مثل قصر. واسه من سخت وصلش، واسه تو سخت هضمش، توف به این روزگار لعنتی یا رسمش، به اون بی پدری که ما رو به این روز نشون، واسه کار و کسبش گفت زور بمونه کرد تا میشه در چی جوون غرق خون، توف نسلش. نمیذاریم یه لحظه سکوت بهمون حکم کنه، درد و داد میزنیم و رک و محکم میزنیم تو گوشه هرچی خود سره که میخوان واسه ما قدشن. کمان دیگه جونمون رسیده به لبمون، کاری کردین که سرتون نمونه روی تنتون. آره بخونید کم کم مشهد، برا دوای سری بزنید با بر و بش به مشهد، واسه سوزوندن نسلتون به دستمون مشعل، تا نشین خاکستر نمیشه مشکل حل. یه مش پیر و پاتال خر مافیای تل، گورتون رو باز تو کوکن کوکر، همه با 5 مندش و پشم چلاق و شل و پل شدین آقا بالا سر این خط. کما مایه ننگین همتون کردین اون سفره هاتون رو رنگین، بانون شب این و اون زنبیله پرتون رو بذارید زمین که سنگینه و نمیتونید در برید از دستمون، چون همه دختر و پسرای این کشور خیلی وقته که به خونه شما تشنن، خونه ایرونی تو رگشونه، کسی بخواد این خاکو بده به باد نمیکنن بشرم. پس